شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز در خدمتتون هستم با آموزش یک کیف موتیفی بسیار جذاب و زیبا و البته کاربردی. پشت و روی کار رو من با این موتیف زیبا بافتم. البته با هر نوع موتیف دیگه‌ای هم که دوست داشته باشید میتونید اون رو ببافید. درونش رو میتونید آستر بدید. هنوز اون کار رو انجام ندادم و یک بند آماده براش استفاده کردم، ولی اگه دوست داشته باشید میتونید بند کیف رو هم خودتون ببافید و از اون استفاده کنید. من در ادامه چند تا لینک آموزش کیف و که بندش رو اونجا آموزش دادم رو براتون لینکش رو بالا قرار میدم، میتونید مراجعه کنید و اگه دوست داشتید به اون سبک ببافید. اندازه این کارمون رو در واقع این موتیفمون رو بخوایم داشته باشیم، این موتیفمون 22 سانتی متر هست در طول 25 سانتی متر. من این کار رو البته با این نخی که من میبافم، این کار رو با مکرمه 3 سوزنه باف میزنم. توی 2 رنگ بافتم. میتونید تک رنگ ببافید، میتونید موتیفتون رو هم رنگ‌های مختلف در اون به کار ببرید، دیگه سلیقه‌ای هستش. و قلابم هم قلاب شماره 4 هست، میتونید 4.5 5 هم استفاده کنید و چند تا دکمه مگنتی که اگه دوست داشتید میتونید اینجا قرار بدید، اون رو بدوزید یا اینکه زیپ بزنید. اینها دیگه سلیقه‌ای هست. یک مدل از این موتیف تقریبا نزدیک به این آموزشش توی پیج هست، لینک اون رو هم براتون میذارم. اگه دوست داشتید اون رو هم ببینید و باف بزنید. بریم با هم دیگه برای دیدن این ویدیو. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنی و سابسکرایب هم یادتون نره و لطفاً ویدیوها رو فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. برای شروع کار میایم ابتدا یک حلقه جادویی میزنیم به هر روشی که میزنید و 3 تا زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند و درون حلقه شروع به بافت پایه بلند میکنم. 15 تا پایه بلند میبافم که با 3 تا زنجیره شروع رجم روی هم بشه 16 تا پایه بلند. به همین ترتیب کامل میکنم. خب به این صورت در کل 16 تا پایه بلند دارم. نخ حلقه رو میکشیم و چون که نخمون ضخیم هست احتمالش هست خیلی نخ مرکز کارمون در واقع جمع نشه. میایم در آخر رج بست میزنیم به 1 2 3 سومین زنجیره شروع رج و به این ترتیب رج اول رو تا به اینجا به پایان میرسونیم. خب ببینید بستی که زدیم روی پایه این 3 تا زنجیره بود. حالا میام روی اولین پایه بلند یک پایه بست میزنم به صورت برجسته از زیر. رج بعد رو میخوایم پایه بلند برجسته از زیر ببافیم. خب اینجا 3 تا زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند و یک زنجیره برای فاصله. ادامه میدم، میام دور پایه بعد به صورت برجسته از زیر یک پایه بلند، یک زنجیره فاصله. تکرارش میکنم. پایه بعد به صورت برجسته از زیر یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره فاصله میدم. به همین ترتیب این الگو رو تکرار میکنم. دور هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند برجسته از زیر، یک زنجیره فاصله. در نهایت من 16 تا پایه بلند برجسته از زیر دارم، 16 تا فضای زنجیره‌ای. خب من به این صورت 16 تا پایه بلند برجسته از زیر به فاصله یک زنجیره. در آخر رج میایم روی 1 2 3 روی سومین زنجیره از اون 4 تا زنجیره‌ای که زده بودیم یک پایه بست میزنم و به این شکل بافت رو به پایان میرسونم. این رج رو برای شروع رج سوم یک زنجیره میزنم. این رج رو هم قرار هست پایه بلند برجسته از زیر ببافیم. ببینید به این صورت قلاب رو وارد میکنم دور همین زنجیره ها که الان بست زده بودیم. خب نخ میگیرم، یک پایه بست برجسته از زیر اینجا میبافم. برای من اگه سخته چون نخم یه مقدار ضخیم هست و اینجا میام 3 تا زنجیره میزنم که حکم یک پایه بلند برجسته از زیر رو برام داره. 2 زنجیره دیگه هم میزنم برای فاصله و میام تکرار میکنم. دور پایه بلند
بعدی رو میگیرم به صورت برجسته از زیر، یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره فاصله میدم. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از زیر میبافم، 2 زنجیره فاصله میدم. به این صورت دور تا دور این الگو رو تکرار میکنم. در نهایت 16 تا پایه بلند برجسته از زیر دارم، 16 تا فضای 2 زنجیره‌ای. خب به این صورت من رج رو به پایان رسوندم. 2 تا زنجیره آخر رو هم زدم، میام بست میزنم. ما ابتدای رج 5 تا زنجیره داریم دیگه، 1 2 3. روی سومین زنجیره از اون 5 تا زنجیره‌ای که بافته بودیم. به این صورت رج سوم رو به پایان رسوندم. حالا برای شروع رج چهارم با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم. یک زنجیره میزنم و همینجا میام 3 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 و 3. در فضای زنجیره‌ای بعد تکرار میکنم 3 تا پایه کوتاه. 1 2 و 3. ادامه میدم. توی این رج ما در هر کدوم از فضاهای 2 زنجیره‌ای 3 تا پایه کوتاه میبافیم و این الگو رو ادامه میدیم تا آخر رج. به این صورت در هر کدوم از فضاها 3 تا پایه کوتاه و کامل میکنیم. خب به این صورت رج رو که به پایان رسوندم، ببینید ما ابتدای رج یک زنجیره زدیم، 3 پایه کوتاه. میام روی اون تک زنجیره‌ای که ابتدای رج زدیم یک پایه بست میزنم و به این صورت رج رو به پایان میرسونم. به این شکل. حالا برای شروع رج پنجم میخوام دور این پایه بلندهایی که توی رج سوم بافتیم یک خوشه ببافم. میام دور این پایه رو میگیرم به صورت برجسته از رو، پایه بلند نیمه میبافم. 1 یعنی یک مرحلهش رو نگه میدارم. 2 و 3. به این صورت 4 تا نخ رو قلاب دارم، همه رو یکی میکنم، یک خوشه میبافم و یک زنجیره میزنم، اون رو میبندم. حالا ما اینجا 3 تا پایه کوتاه داریم دیگه. روی این 3 تا پایه هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 و 3. ادامه میدم. میام روی پایه بلند رج سوم با 3 تا پایه بلند نیمه که به صورت برجسته از رو میبافم یک خوشه تشکیل میدم. 2 و پایه سوم. به این صورت همه رو با هم یکی میکنم، با یک زنجیره اون رو میبندم و روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم. 2 و 3. ادامه میدم. دور پایه بلند به صورت برجسته از رو 3 تا پایه بلند نیمه میبافم. به این صورت همه رو با هم یکی میکنم، یک خوشه یک زنجیره. روی 3 تا پایه بعد که پایه کوتاه ها هستند هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم و به این ترتیب این الگو رو تکرار میکنم. در نهایت ما باید 16 تا خوشه داشته باشیم. رج رو که به پایان رسوندیم میایم بست میزنیم روی خوشه اول. برای شروع رج ششم یک بست میزنم، میرم روی اولین پایه کوتاه، با یک بست دیگه میرم روی پایه کوتاه دوم. به این صورت و حالا اینجا یک زنجیره میزنم، همینجا میام یک پایه کوتاه میبافم و در ادامه 4 تا زنجیره میزنم
برای فاصله، خوشه رها میشه. این 3 تا پای کوتاهی رو که اینجا بافتم 1 2 روی پای کوتاه دوم 1 پایه کوتاه میبافم و 4 تا زنجیره میزنم. ادامه میدم. میام روی قسمت بعدی روی پای کوتاه دوم 1 پایه کوتاه 4 تا زنجیره برای فاصله و به این صورت این الگو رو دور تا دور کارم تکرار میکنم. 1 پایه کوتاه 4 زنجیره کامل میکنم تا به آخر رج برسم. خب به این صورت رج رو که به پایان رسوندم، آخرین پای کوتاه رو که بافتم دیگه 4 تا زنجیره نمیزنم. میام 2 تا زنجیره میزنم و روی اولین پای کوتاهی که بافته بودم با 1 پایه بلند بافت رو اتصال میدم. به این صورت یک فضای زنجیره‌ای همینجا دارم. در کل 16 تا فضای زنجیره‌ای داریم. برای شروع رج هفتم 1 زنجیره میزنم توی همین فضا، میام 1 پایه کوتاه میبافم. پای کوتاه رها میشه، میام درون فضای زنجیره‌ای بعد شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 2 3 ادامه میدم. اینجا باید 8 تا پایه بلند ببافم. 4 5 6 7 و 8. 8 تا پایه میخوام بلند که اینجا بافتم به این صورت میام در فضای زنجیره‌ای بعد تکرار میکنم 1 پایه کوتاه میبافم و ادامه میدم. این الگو تکرار میشه. در فضای زنجیره‌ای بعد شروع به بافت پایه بلند میکنم. 8 تا پایه بلند توی این فضا میبافم. به این صورت 8 تا پایه بلند هم اینجا بافتم. در فضای زنجیره‌ای بعد 1 پایه کوتاه میبافم. توی فضای بعدی میام 8 تا پایه بلند رو تکرار میکنم و به این ترتیب این الگو رو به پایان میرسونم. رج رو که به پایان رسوندیم میایم در آخر رج روی اولین پایه کوتاهی که بافتیم 1 پایه بست میزنیم. برای شروع رج هشتم میام 1 زنجیره میزنم. باز میخوام پایه برجسته از زیر ببافم. میام این 8 تایی‌هایی که اینجا بافتیم از روی اولین پایه بلندش میام ابتدا 1 پایه بست برجسته از زیر میبافم و 3 زنجیره میزنم به عنوان 1 پایه بلند. 1 زنجیره برای فاصله. میام دور پایه بعد به صورت برجسته از زیر 1 پایه بلند، 1 زنجیره فاصله. اون رو تکرار میکنم. پایه بعد 1 پایه بلند برجسته از زیر 1 زنجیره. ما 8 تا پایه داشتیم دیگه، 8 تا پایه بلند. پس اون رو 8 مرتبه تکرارش میکنیم. روی 4 تا پایه بعد هم به همین ترتیب 1 بلند برجسته از زیر 1 زنجیره فاصله بافت میزنیم. خب ببینید به این صورت 1 2 3 4 5 6 7 8 تا پای بلند برجسته از زیر که بینشون 1 زنجیره فاصله است. بعد از پای بلند هشتم 1 زنجیره هم میزنم. این پای کوتاهی که اینجا بافتم رها میشه. میام روی 8 تایی بعدی الگو رو تکرار میکنم. روی هر کدوم یعنی دورشون رو میگیرم به صورت برجسته از زیر 1 پایه بلند 1 زنجیره فاصله تکرار میکنم 8 مرتبه. 1 پای بلند برجسته از زیر 1 زنجیره فاصله ادامه میدم. به این صورت 8 تای دوم رو هم به همین شکل کامل کردم. باز میام بعد از آخرین پای بلند 1 زنجیره میزنم. میام روی 8 تای بعد و به همین ترتیب این الگو رو دور تا دور تکرارش میکنم. به این صورت رج رو که به پایان رسوندیم بست میزنیم روی 1 2 3 سومین زنجیره شروع رج از اون 4 تا زنجیره‌ای که داشتیم. این زنجیره آخر رو هم یادتون نره. برای ادامه بافتمون برای شروع رج نهم
با یک بست وارد فضای تک زنجیره‌ای میشم. اینجا حالا میخوایم کارمون رو تبدیل به یک موتیف مربع کنیم. پس اینجا میشه گوشه بافت من. 2 3 4 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه دوبل. 2 بار نخسر قلاب توی همون فضا یک پایه دوبل میبافم. این شد 2 تا پایه دوبل. 3 زنجیره برای فاصله تکرار میکنم توی همین فضا 2 تا پایه دوبل دیگه میبافم. پس توی گوشه 2 پایه دوبل، 3 زنجیره، 2 پایه دوبل میبافیم. بافت رو ادامه میدم. میام توی فضای بعدی پایه ها رها میشه. توی فضاها بافت میزنیم. یک پایه بلند، فضای بعد، یک پایه بلند، فضای بعد، یک پایه متوسط، فضای بعد، یک پایه متوسط و حالا در ادامه در 7 تا فضا هر کدوم یک پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. عذر میخوام، یک بار دیگه تکرارش میکنم. 7. خب به این صورت. پایه بعدی باز میشه این رو تکرار میکنم. میام توی پایه بعد یک پایه متوسط بعدی، یک پایه متوسط، پایه بعد یک پایه بلند، پایه بعد یک پایه بلند به این صورت و فضای بعدی میشه گوشه بافتم. پس میام توی گوشه میخوام 2 تا پایه دوبل میبافم، 2 بار نخسر قلاب توی 3 مرحله میبافم و اون رو تکرار میکنم. همونجا یک پایه دوبل شد 2 تا. خب 3 زنجیره میزنم و توی همین فضا 2 تا پایه دوبل دیگر رو تکرارش میکنم. 1 و 2 به این صورت. این گوشه دوم و این الگو رو از ابتدای رج باید دوباره تکرار کنم. توی 2 تا فضا هر کدوم یک پایه متوسط، یک پایه بلند، یعنی 2 تا پایه بلند تک بافتم. 2 تا فضای بعد هر کدوم یک پایه متوسط می بافم به این صورت و ادامه میدم. 7 تا پایه کوتاه. 1 2 3 4 5 6 و 7. 2 پایه متوسط، 2 پایه بلند توی 2 تا فضا. الگو تکرار هست به این صورت. خب و در ادامه بافت فضای بعدی میشه گوشه بافتم. 2 پایه بلند، 3 زنجیره، 2 پایه بلند رو به این صورت تکرار میکنم. به این شکل ما گوشه بافت رو رفتیم 2 تا گوشه رو و به همین ترتیب این الگو رو کامل میکنیم. بعد از اینکه رج رو به انتها رسوندیم میایم روی زنجیره 4 شروع رج یک بست میزنیم به این صورت. برای شروع رج 10 با یک بست میرم روی پایه بعد، یک بست دیگه هم میزنم، وارد فضای زنجیره گوشه میشم و یک زنجیره میزنم. میام همینجا 2 تا پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره همینجا، 2 پایه کوتاه رو
تکرار میکنم به این صورت و از روی اولین پایه شروع به بافت میکنم. روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه میبافم و اون رو ادامه میدم به این صورت. خب پس روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه تا به گوشه برسیم. به گوشه بافت که رسیدیم بافت گوشه تکرار میکنیم با 2 تا پایه کوتاه، 1 زنجیره، همونجا 2 پایه کوتاه رو تکرار میکنم. این گوشه بافت هست که توی گوشه‌های دیگه هم تکرار میشه و از روی اولین پایه شروع به بافت پایه کوتاه میکنیم. روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه بافت میزنیم به این صورت. ببینید گوشه بافت هست. ادامه میدیم اون رو تا به پایان رج برسیم. به آخر رج که رسیدیم میایم روی اولین پایه کوتاه یک پایه بست میزنیم. اینجا دیگه نخمون رو کاتش میکنیم و نخ رو میبریم پشت بافت و تمیزکاری اون رو انجامش میدیم. الان من یک رو از این موتیف رو بافتم. اون رو توی بافت میچرخونید و خوب گره میزنید و محکمش میکنید به این صورت. خب دوستان به این صورت ما یک روی این موتیف رو بافتیم. حالا اگه بخوام اون رو تبدیل به کیف کنیم باید خب 2 تا داشته باشیم. اندازه این کار رو بهتون بدم. این با نخ و قلابی که من استفاده کردم یک موتیف مربع 21 سانتی متری شده. خب پس یه دونه دیگه از همین مدل ما کامل بافت میزنیم و برمیگردیم. خب بعد از اینکه 2 تا موتیف رو به این صورت بافتیم حالا میایم این 2 تا رو به هم دیگه اتصال بدیم. پس 2 تا موتیف رو روی هم دیگه قرار میدیم. اگه احتیاج به اتو داشت قبلش حتما اون رو اتو بزنید بهش. من با یه رنگ دیگه میام بافت رو انجام میدم. میتونید با همون رنگ انجام بدید یا مثل من رنگ رو عوض کنید. از فضای زنجیره‌ای موتیف رو و همینطور موتیف زیر از فضای زنجیره‌ای میایم نخ رو وصلش میکنیم و یک پایه کوتاه میبافیم. 1 زنجیره گوشه بافت است. همونجا یک پایه کوتاه دیگه میبافیم و توی 3 تا گوشه دیگه هم تکرارش میکنیم و ادامه میدیم. هر کدوم از پایه ها رو میگیریم و روش یک پایه کوتاه بافت میزنیم و به این روش اون رو اتصال میدیم به این صورت. روی هر پایه روبروی هم رو با هم میگیریم و با پایه کوتاه اتصال میدیم تا برسیم به گوشه بافتمون به این صورت. اون رو ادامه میدیم تا گوشه برسیم به این صورت. به گوشه هم که رسیدیم در فضای زنجیره‌ای گوشه زیر و رو رو با هم میگیریم. یک پایه کوتاه 1 زنجیره همونجا یک پایه کوتاه بافت میزنیم و باز از روی اولین پایه شروع میکنیم و روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه میبافیم. به گوشه رسیدیم بافت گوشه تکرار میکنیم تا به آخرین گوشه بافت برسیم. گوشه رو میبافیم به این صورت. من تا به آخر اومدم بافتم. توی گوشه آخر هم یک پایه کوتاه 1 زنجیره یک پایه کوتاه رو بافتم. حالا از روی اولین پایه شروع میکنم. روی هر پایه تک میگیرم. دهنه کیفم هست دیگه. یک پایه کوتاه میبافم. دورگیری اون رو هم انجام میدم به این صورت. ادامه میدم بافت پایه کوتاه ها رو تا به این قسمت برسم. به قسمت گوشه که رسیدم میام توی فضای زنجیره گوشه یک پایه کوتاه میبافم. روی این پایه کوتاهی هم که اینجا داشتم یک پایه بست و کار رو میچرخونم. باز میام توی همین فضای زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم و از روی پایه بعد ادامه میدم. روی هر پایه یک پایه کوتاه به این صورت و اون رو ادامه میدم. به آخر رج که رسیدم تو فضای ابتدایی یک پایه کوتاه میبافم
و میام بست میزنم روی اولین پای کوتاهی که داشتیم. خب به این صورت. حالا برای شروع رج بعد با یک بست میام وارد این فضای زنجیره‌ای میشم، یک زنجیره میزنم همینجا، یک پایه کوتاه میبافم. حالا واسه این که اشتباه نکنم، کوتاه هم رو گم نکنم، ابتدای رج رو یک پایه مارکر میدم و باز ادامه میدم. روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافم به همین ترتیب. خب این الگو رو ادامه میدیم دور تا دور کارمون. میتونیم 3 تا 4 رج، بستگی به این که بخوای بلندی کارتون چقدر باشه، 3 تا 4 رج اون رو ادامه میدید. میتونید یکی در میون رنگ رو عوض کنید، یک رج رو با این رنگ بدید، یک رج رو با زرشکی، یا هر جور که سلیقه خودتون هست اون رو کامل ادامه میدیم و رج رو به پایان میرسونیم. به آخر رج که رسیدیم، یک بست دوباره روی اولین پای کوتاه. ببینید از ابتدای بافت کلاً 1 2 3 4 رج من بافتم اون رو و میام برای رج پایانی یک زنجیره میزنم. حالا روی هر پایه یک پایه بست میزنم دور تا دور کارم و به این ترتیب اون رو به پایان میرسونم. به این صورت دور تا دور کار یک پایه بست میزنیم. خب به این صورت دوستان من این کیف رو به پایان رسوندم. میتونید توش آستر بزنید. برای این قسمت هم زیپ میشه گذاشت، هم که میتونید از این دکمه مگنتیا هر کدوم که راسته کارتون بود استفاده کنید. بندش رو هم من یه بند آماده تو خونه داشتم براش گذاشتم. میتونید اگرم دوست داشته باشید که با ست با کیف باشه ببافید. من لینک چند مدل بند رو که با کیف بافتم براتون توی دیسکریپشن میذارم، میتونید مراجعه کنید اونجا اگه دوست داشتید اون مدل بافت بزنید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.